سلام، چطوری بچه ها؟ محمد شالی هستم. خیلی خوش اومدیم به جلسه 21 از پکیج آنریل انجین 5. بریم سراغ آموزش. قبلش لایک کنید، سابسکرایب بکنید و کامنت بذارید و این چنل رو به دوستاتون معرفی بکنید. بریم سراغ آموزش. خب بچه ها، این جلسه قرار در مورد یه سری آیتم های متریال صحبت کنیم با هم دیگه. بچه ها ببینید، من داخل چنل یه بار بیارم از این قسمت، اینجایی که پارت 18 هست، کامل در مورد متریال از اول توضیح دادم. قبلش هم در مورد نورپردازی توضیح دادم و قبل تر از اون هم در مورد حالا اکسپورت و ایمپورت و در واقع چیزای اولیه آنریل. سعی کنید همه رو بچه‌ها نگاه بکنید. یه دفعه مثلا متریال رو مثلا دارید نگاه میکنید الان، قبلش باید همه اینا رو دیده باشید که این جلسه رو شما الان اومدید نگاه میکنید. وگرنه خب یه سری سوالا براتون پیش میاد که من جلسه پیش مثلا گفتم شما ندیدید، ولی خب در واقع آدم گوینگ میشه که چیکار بکنه. پس حتما همه رو نگاه بکنید. بچه این جلسه قرار در مورد یه مرور کلی، یه چند دقیقه مرور کلی میکنید در مورد نورمال مپ که توضیحات در واقع یه مروری براتون بشه که بعدش میریم سراغ موضوع اصلیمون. بریم بچه ها. ما کلن این صحنه، بچه ها این صحنه همون قبلی است که در واقع با هم کار کرده بودیم که نور خوبی هم داشتش که گفتم در واقع رو همین کار بکنیم که اوکی باشه. حالا باید شما فرق نمیکنه، شما میتونید اصلا همینجوری اشتیارایی بذارید، مثلا همینجوری یه گویی بیارید بندازید اینجا روی این کار بکنید چون نورش هم اوکیه. بریم بچه‌ها. جلسه پیش در مورد نورمال صحبت کردیم و گفتم بهتون که نورمال باعث میشه که یه برجستگی الکی به ما بده. یعنی ما اصلا اون برجستگی رو توی در واقع نمیبینیم، فقط اون نور باعث میشه که اون برجسته معلوم بشه. خب این همین. حالا این اونقدر برجسته در واقع دیسپلیسمنت این، ولی خب یکم برجستگیش به خاطر نورمال مپشه. نورمال مپ هم معمولا همینجوری میبینید، همچین شکلی داره و روش هم نورمال مینویسه که ما اینو اضافه میکنیم به تکسچرمون. حالا من اینجا متریال میسازم، متریالشو میذارم چی؟ مثلا F1 بازش میکنم، یه همچین صفحه ای داریم. حالا این دوتا تکسچری که اینجا داریم حالا از سایت های مختلفی توی دانلود بکنید، همه جا تو کویکسل بریج و همه جا دیگه هستش. برمی دارم میارم اینجا، اول میندازم اینجا و دوتاشو میگیرم میندازم دوباره این بالا اینجا. ببینید من اینو میگیرم میزنم به اینا، کنید الان به این اعمال شد. خب حالا میتونم بیایم اینجا COO بزنم، اینا دارم همه رو مرور میکنم. چیکار میکردین؟ میومد تکسچرمون رو اندازش رو اوکی میکرد، یعنی ما میخوایم کم و زیادش بکنیم اوکی میکرد. ببینید مثلا میزنم 5، میزنم مثلا 50، کام 50 خیلیه، 20، 5، 8، کام یکم آره اوکی. میره بچه ها اینجا میشه کنترلش کرد. خب از این قسمت هم کنترل بکنید اوکیه. مثلا اینو میذاریم چند؟ مثلا میذاریم 3 در 3 مثلا، یا مثلا 1 در 1، 2 هم فکر میکنم اوکی باشه، یکم ریزتر باشه. خب همچین چیزی اپلای میکنیم اینو، میایم اینجا همینو اعمال میکنیم به این، یکم هم زوم میکنم روی این که کامل برای ما مشخص بشه. ببینید میدیم بین اینو. حالا میبینید بچه‌ها یه ذره براقیت داره، ما تو پارچه همچین براقیتی نداریم، با اینکه فقط یه دونه پارامتر به این دادیم. حالا چیکار بکنیم که این براقیت ها بین بره؟ میایم اینجا شماره 1 رو نگه میداریم، یه کلیک سمت چپ میکنیم و اینو میدیم به رافنس. من جلسه پیش میگفتم راگینس، اشتباه بود، یکی از بچه‌ها گفت آقا رافنس این.
میذاریم 1. اپلای نکنید، الان کامل رفتش. خب حالا نرمال برای ما چی کار میکرد؟ نرمال میدیم به این. برای این که نکنید الان این چه شکلی شد، یه حالت جالبی نگرفت. خب این تکچر کوردینیت رو به اینم میدیم که هم اندازه همین بشه. اپلای، میایم اینجا اوکی، میبینید سی رو نگه میداریم، یه ذره اون حالت رو به ما داد. حالا میتونیم بالا یکم اینو بزرگترش کنیم که بهتر معلوم بشه. نه بذار 1 بذارم بزرگتر بشه. حالا شدتش رو چجوری کنترل میکردیم؟ اینو قطع میکردیم با آلت و کلیک راست میزدیم فلتن نرمال. اینو برمی داشتیم میچسبونیم به نرمال، اینو میزدیم به این، یه شماره 1 دیگه هم میذاشیم اینجا. حالا با این شماره 1 کنترل میکردیم، مثلا میزدیم آقا 10. ببینید چجوری شد، ببینید. حالا بذار بیام عقب، اینو میدم به این. ببین قشنگ اینجا معلوماً خیلی گنده است. دیگه سیوش بکنم. میذارم 1، یه اپلای. تکچرش خیلی بزرگه، تا آبجکت های مختلف فرق میکنه دیگه بعضی موقع. میبینید کامل اون حالت زبری رو ما حس میکنیم. میذارم آقا 8، اینو احساس میکنم که خیلی درشته. دوباره میام میذاریم 12. بچه همینجا باید تست کنید، همیشه هی باید تست بکنید ببینید کدوم اوکیه. ببین الان خوبه، ولی خب نکنید اون حالت رو در واقع حالت زبری نباید انقدر باشه 100%. و شما باید بیاین اینو کمش بکنید. آقا مثلا میذاریم 2، یک کوچولو زب باشه مثلا، نکنید همچین چیزی. میبینید خیلی عالیه. این یه مرور کوچولو بودش در مورد نرمال وب. حالا من اینا رو کلا حذفش میکنم. حذف نه، بذار من اینو سیوش بکنم، کلا مثلا اینو میبندم چیزشو. یه متریال دیگه این کنار باز میکنیم. بچه‌ها سعی کنید مثل من همینجوری متریال پخش و پلا نذارید. متریال جدا، تکچر جدا باشه خیلی بهتره. حالا یه متریال، حالا شماره 01 من براش انتخاب میکنم اسمشو. بریم بچه‌ها جلسه پیش ما گفتیم که چی؟ یعنی در واقع 2 جلسه پیش ما رنگ میدیم با شماره 3، یعنی 3 رو نگه می‌داریم بهش رنگ میدیم. مثلا رنگ صورتی میذاریم و اپلای میکنیم و میایم اینجا و میدیم به این گویه، به این صورت. خب و می اومدیم اینجا دوباره یه شماره 1، اینجا دوباره 2 تا شماره 1 میدادیم به این صورت، اینجا میدادیم به متالیک و میداد شماره 1. ببینید یه حالت متالیکی برای ما گرفت. ببینید یه همچین چیزی. و اینا میدادیم به این رافنس دیگه، اون براق میشد برای ما. ببینید کامل براق میشد و راحت میتونستیم با این ماتیشو جبران بکنیم. مثلا بزنیم 5 یا مثلا میتونیم بذاریم 8. ببینید خیلی مات شد. یا مثلا میتونیم بذاریم 2. یه همچین چیزی. اوکی، قشنگ اون مات بودن رو ما داریم حس میکنیم. حالا این وسط یه گزینه داریم به نام اسپیکیولار. خب اینم دقیقا همینه، یه شماره 1 بهش میدیم، مثلا ببینیم چه اتفاقی میفته واسش. ببینیم مثلا چی شد. کوچیکش میکنم، میام اینجا ناکنید اپلای میزنم، ببینید هیچ اتفاقی نیفتاد اونجوری. بذارید من اینو کلا میکنم 0 که قشنگ یه متریال براق داشته باشیم. اینو میذارم، اسپیکیولار رو میذارم 1. یه ذره ماتیشو من کم میکنم. می چی کار برای ما میکنه این اسپیکیولار یا اسپیکیول؟ یه جور دیگه هم میگن، تلفظش یه جور دیگه هم هستش.
میذارم 5/10. و این بالا این متالی که من حذفش میکنم فکر کنم اونجا بهتر میتونیم حسش بکنیم. ببینیم بچه ها، من اینجا اومدم متالیک رو حذفش کردم. این گزینه اسپیکیولار برای ما با رافنس خیلی بهتر در واقع جوین میشه، یعنی بهتر میتونیم ببینیم. به عنوان مثلا من اینو میذارم 0 و اپلای میکنم. خب اپلای کردم، اوکی شد. میام اینجا ببینید الان گوی ما به این شکله. حالا میام اسپیکیولار رو چیکار میکنم؟ میذارم 1. ببینید چی شد. با اینکه ما اصلا رافنس رو تکون ندادم ها، الان رافنس رو میذارم 5/10. اپلای نکنید مات شد. اینو میذارم 0. دیدید چی شد؟ نکنید میذارم 1. نکنید این یه حالت چجوری بهتون بگم، یه توضیح ساده میخوام براش پیدا بکنم. بذارین زیادش بکنم. اینم بذارم 0. اینم بذارم 0. ببینید رافنس برامون میومد براقیت کلش رو زیاد میکرد. خب یعنی این براقیت همه جا رو برای ما زیاد میکنه. اینجاها رو میبینید همه جا برای ما زیاد میشد. ولی اسپیکیولار میومد در واقع میاد برای ما از اون منبع نوری که هست، مثلا به این پنجره میبینید اینجا رو، میاد این قسمت رو برای ما کم و زیاد میکنه. خب میذارم نیم. ببینید میبینید این براش خیلی مهمتره. بقیه جاها رو حذف کرد، اینجا رو برای ما بهتر نشونه. حالا میخوام این کمتر بشه، میذاریم چند؟ 1/10. ببینید قشنگ معلومه اون نوری که پشت پنجره ما گذاشتیم اینو خیلی بهتر نشون میده، اینا رو مات‌تر داره میکنه. خب مثلا یه نور بذارم اینجا، فکر کنم اینجوری بهتر مشخص باشه. یه نور من بذارم اینجا، بذارم عقب‌تر و شدتش هم من کم میکنم، میذارم 1 5/10. ببینید این نور رو میبینید اینجا، ایناش نکن این نوره اینجا، نکن این نقطه رو میبینید، این دقیقا همون نوری که اونجاست. میاد نورا رو برای ما تنظیم میکنه. نکنید میذارم الان 5/10. میبینید اون تأثیر اون ماتی نور رو قشنگ برای ما میاد تنظیمش میکنه. اصلا خیلی فرق میکنه با این رافنس. میذارم 1 بیشتر شد، میذارم 1/10. نکنید الان همه اینجا میره، این نور اطراف میره. این نورا رو نگاه بکنید، نورای طبیعی و نور مصنوعی. نکنید اینا موندن که کامل برای ما اینو نشون میده و تنظیمش میکنه. میزان پخش اون نور داخل متریال، یادتون باشه داخل متریال نشون میده نه داخل محیط. که حالا توی ورکشاپ ها جاهایی که میبینیم آقا منبع نور نمیخوایم معلوم بشه، راه میتونیم ما رو حذفش بکنیم که اصلا نیاد داخل کارم. خب این از اسپیکیولار. خب که کامل در واقع اگه یادداشت میکنید میتونید بزنید که برای کنترل ماتی نوره بیشتر، که کامل توی متریال پلاستیک ما خیلی اینو میبینیم، یه حالت یه پلاستیک داره. اگه ما اینو حذفش بکنیم حالت پلاستیکیش اونقدر معلوم نیست. نکنید همین وصل میکنم به این، نکنید خیلی بهتر مشخصه، اون حالت پلاستیکی قشنگ بهتر نشون میده. خب از این قضیه بگذریم. من اینو حذفش میکنم، اسپیکیولار رو برش میدارم و وصلش میکنم به کجا؟ متالیک. متالیک رو بر واقع اینم رنگش رو مثلا میذارم اینجا.
اینجا برای ما اوکی تره. بزنیم 1 بزنم 0. اگه اینو اوکی بزنیم 1 باشه. اینو یه ذره تغییر میکنه، یه ذره باگ داره، سعی کنید تغییر بدید. نکنید الان این یه متریال فوق العاده مثلا باحال، حالت مس داره. ببینید خیلی باحاله. بچه‌ها ببینید توی جلسات پیش ما در مورد 0 و 1 خیلی صحبت کردیم. گفتم 0 و 1 نمیدونم یا آدمایی داریم 0 و 1شون در واقع یا 0 یا 1 یا خیلی خوبن یا خیلی بدن. اینجا 0 و 1 منظورمون چی بود؟ یعنی سیاه و سفیدن. خب من میذارم شماره اینجا 1 رو در واقع میزنم، وصلش میکنم به این. خب 0 ما سیاه، 1 ما سفیده. خب میبینید سفید شد. حالا اگر ما بیایم این دوتا رو با هم دیگه داشته باشیم چی؟ یعنی چی؟ این نصف سیاه باشه نصف سفید. چجوری باید اینو درست بکنیم؟ یه سری تکسچر هست که الان براتون در واقع نشون میدم. بریم بچه‌ها، یه سری تکسچر درت هست، یعنی تکسچر کثیف سیاه‌سفید. همین سرچ کنید مثلا تکسچر کثیف سیاه‌سفید انگلیسی فارسی یا بزنید تکسچر درت، براتون کلی میاره. داخل پینترست همه جا هست دیگه، من براتون نمیذارم اینا رو دیگه، همه جا میتونید پیدا بکنید. یه سری تکسچرن حالت خرابی نشون میدن یا حالت کثیفی نشون میدن. خب نکنید میبینید یه جاهای سیاه یه جایی سفید و یه جایش هم حالت توسی رنگ داره. ببینید اینو مثلا یه جایی دید خط مثلا میفته روی شیشه ای چیزی، ببینید اینجوریه. خب اگه ما بیام از اینا استفاده بکنیم چه اتفاقی میفته؟ ببینید حالت کثیفی بالای ساختمون میذارن که انگار مثلا آب بارون اومده کثیفش کرده. دقیقاً اینا استفاده میکنن. مثلا یه تکسچر درت یه تکسچری باشه که یه حد نرمالی داشته باشه. من بزرگترش بکنم که کامل بهتون نشون بدم چه جوریه. بریم بچه‌ها الان مثلا این بذار من اینو بیارم داخل کار، بیام اینجا به این صورت میارم اینجا. خب و میبرمش داخل این میندازمش اینجا. اگر من اینو من حذفش میکنم، اگر من اینو بدم به این چه اتفاقی میفته؟ خب تکسچر درت دیگه. میبینید چه اتفاقی افتاد؟ میبینید اینجا رو بذار بچرخونمش. جاهایی که سفیده براق یعنی اون متاله، جاهایی که سیاه خب سیاه، ولی خب هیچ موقع داخل تکسچر ما این کار رو انجام نمیدیم. اون حالت سیاه سفیدش میتونیم استفاده بکنیم ما، ولی خب درست نیست. همینو من میام میدم به متالیک. پس رنگو فکر کن یه تکسچر داریم، حالا من رنگ دارم بهش میدم، یه رنگ به این میدیم، به جای این عدده رو حذف میکنم، اینو میدم به این. ببینید میدم به متالیک. ببین چه اتفاقی میفته. فقط همین دادم به این، اصلا نه به عددی دست دادم هیچی، فقط همین دادم به این. ببینید چه اتفاقی افتاد. اپلای میکنم ببینید جاهایی که سفیده، جایی که در واقع سفید بود اون حالت متالیکشو داره. حالا من این همینو وصل میکنم به چی؟ رافنس. و اینو میدم به این. بذار من اینو حذفش بکنم از اینجا. آره این اوکی. به رافنس وصل بکنیم چه اتفاقی میفته؟ ببینید اون حالت کثیفی کامل داریم ما. جاهایی که سیاهه براق، جایی که سفیده براق نیست. ببینید اینجا سیاه سفیده، البته یه ذره بی‌کیفیته ها. نگاه سیاه و سفید. 0 سیاه بود 1 سفید بود. میبینید همچی حالتی رو میدم متالیک. اینو حذفش میکنم. میخوام بذار یه رنگی بدم بهش که میخوام اون حالت رو میخوام یکم بهتر مشخص بشه.
ببین اینجا باز یکم بهتره. میبینید این قسمت نها کنید، اون سفیده رو نگاه، سفیده، سفید رنگه، یعنی داره اون متالیکه رو داره. پس جایی که سفید متالیکه رو داره، جایی که سیاه متالیکه رو نداره. مثلا یه حالت داره ها تو اینجا ولی خب کمه. میبینید اینجوری. حالا فکر میکنم یه ذره تکسچرش کیفیتش خوب نیست. بذار یه دونه اینا هم اوکیه. این فکرم یکم بهتر مشخص کنه همه چیو. فقط سعی کنید با کیفیتش دانلود کنید. واسه من یکم بی کیفیته. این باز یکم باحال تره. ببینید نگاه میچرخونم، ببینید اینجا رو قشنگ حالت متالیک رو ما میبینیم اینجا. حالا همینو من اینو میدم به رافنس، ببین چه اتفاقی میفته. ببینید بقیه جاها رو، اون جاهایی که در واقع سفیده رو براق‌تره، اونجا که سیاه‌تره براق نیست. ببینید الان پشت اینو نگاه بکنید، نکنید تکسچر میروی زیاد معلوم نیست. اگرم معلوم میشه به خاطر توسی رنگ بودنشه که یه کوچولو معلوم میشه. بذار من قطعش کنم اینو، بدمش به اینو، دوباره میدم به رافنس. ببین اینجا باز یکم بهتر معلومه. قشنگ اون حالت کثیفی رو داخل کار میبینی. میبینی یه جاهایی داره یه جاهایی نداره. همینو مثلا میدیم به دیوار. ببینید ببینید تکسچر کثیف میسازن. همینه دقیقا همینو ها کنید. اینجاها متالیکه، اینجاها متالیک نیست. اما اینجا یه ذره نکنه این یه تیکه رو اینجا، این ببینید اینجا رو، این به خاطر چیه؟ به خاطر اینه که اینجا یه کوچولو توسیه. حالا اگه میخوایم این شدتشو زیاد بکنیم، میتونیم بیایم اینجا داخل کنتراست. حالا کنتراست اگه پیدا بکنیم، بعد برایتنس هم میتونیم کم و زیاد بکنیم ها. نکنید بذار آره برایتنس الان اپلای میکنم، سیو، اوکی. نکنید شدتش خیلی بیشتر شد، خیلی خیلی بیشتر شد. اینو من حذفش بکنم. میبینید قشنگ اینجا الان معلومه جاهایی که سفیده، نگاه تو رافرنس برعکس بود دیگه، جاهایی که سفیده اون براقیت ها رو نداره، اونجا که سیاه اون براقیت ها رو داره. حالا اینو من میام برعکسش میکنم، اینو به جای که بدم به این میدم به این، اینو هم قطعش میکنم. حالا این برعکس شد. جاهایی که سفیده اون متالیکه رو داره، یعنی حالت متالیک رو داره، میبینید اونجا که سفیده اینجاست، اونجا که سیاه مثل این اون متالیکه رو نداره، یعنی کیفیتش بده، یعنی حالت پیکسل پیکسل شده و جالب نیست. مثلا حالا اینو میتونیم بدیم، آره این کیفیتش بد نیست. فقط میخوام ببینیم چجوری میشه، میخوام تست کنیم فقط همینو. اینو میدم به این، اینو من برش میدارم میدم به این، عالی شد. سیو. ببینید قشنگ معلومه. ما اصلا تو کف سازی همه جا بچه تو کف های، حالا اینجا نمیشه داد، خیلی حرکت های خفنی میشه وایساد که توی ورکشاپ ها من حتما همه رو بهتون میگم. ببینید اینجا رو، خیلی حرکت باحالیه به نظر من. و با این حرکت بچه ها، با این حرکتی که در واقع اینجا هست، ما خیلی راحت میتونیم متریال رو با هم دیگه ترکیب بکنیم. مثلا قسمت سیاه مثلا متریال آجر باشه، قسمت سفید یه متریال آجر کثیف یا تخریب شده باشه، که وقتی اینا تکسچرها هم دیگه ترکیب میشن یه متریال فوق العاده خفنی ما میده که اصلا مثلا توی دیوارهای داغون نمیدونم اینجا جا راحت میشه استفاده کرد و به نظرم فوق العاده. مخصوصا بچه توی کف سازی فوق العاده است. ببینید من اینو میدم به این، فکر کنید الان به این من یه تکسچر بدم. خب یه تکسچر من اینجا
قبلا این آره اینجا ایناش این تکچر رو میارم به جای این رنگ اینو میدم بهش. ببین چه اتفاقی میفته. اپلای سیو. ببینید الان این برای این نیست ولی خب الان اینجا بهتر مشخصه. من اینو برش میدارم میدم به این. ببینید جاهایی که نکنه قشنگ اینجا معلومه، جاهایی که سیاهه در واقع متالیکش در واقع رافنسش بیشتره برای ما. نکنید اینجا نکنید رفلکشن اینجا رو ببینید خیلی باحال. نکنید اینجا قشنگ معلومه اینجا مورد کثیفی که به کار میدیم. همین رو بس میکنید دوباره متالیک، این جفتش به یکی. اینو قطع میکنیم. حالا بذارید من اینو آره اینو قطع بکنیم. میخوام جدا جدا دارم میدم که مشخص بشه. میبینید کامل مشخصه. و همین بچه ها حتما اینو تمرین بکنید. این نکته خیلی مهمی بود و خیلی به درتون میخوره و امیدوارم که این جلسه براتون مفید بوده باشه و تا جلسه بعد فعلا خدا نگهدار.